قطع کنی. من آخه بعضی از تنفس دیگاه بچه ها نظر بدید براش واقعا؟ خدا آدم جدی برسید رنگ دیگه نداره. سایزا که سارا خوبی؟ کسی اومد بگوید مدل این کسی در خرید بزن پشت شست تخم شربتی همونه اگه بود بریم بیاییم میدیم کجا؟ میتونی بگیری؟ آها آره بریم
دستش چند چیزی راهکارا هم تو هفته حل میکنم، اونا رو هم برات برات
سپید.